اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سوال این است از من که در بعضی روایات بیان شده که خداوند متعال به شیطان فرمود که منتظر وقت معلوم باش. یک مثلا میتونی که پروردگار علم به شیطان یک هشدار داده، یک خطری که گنچی که استداده. اسحاق ابن یعقوب از امام صادق علیه السلام سوال منکی که خداوند متعال فرموده به شیطان گفت که منتظر وقت معلوم باش. این وقت معلوم کی ما یعنی حضرت فرمود، امام صادق علیه السلام فرمود وقتی که یعنی روزی که حضرت امام مهدی علیه السلام قیام مونه، امام در مسجد کوفه که است قیام مونه، باز شیطان که زانوای خو که است در مسجد کوفه مایه از پیشانی شیطان امام زمان علیه السلام میگره و امو روز گردن چرکست میزنه. وقتی که شیطان کدی زانوای خو مایه قبل از اینکه بور بیزنه مگه وای از این روزی که از ما خداوند متعال وعده داده بود مرا و گفت که روز منتظر وقت معلوم باش. لذا امام مهدی علیه السلام گردن شیطان را میزنه و شیطان را از بین مبره. این روایت نشان میده که یک روز شیطان از بین موره و وقتی که امام زمان علیه السلام ظهور مونه و ما قبلا هم گفتم که بسیار امن و امان، محبت، آشتی، کینه و بغض و عداوت اینها نیست به خاطر یک شخص خاطر امزی است که شیطان کشته میشه. البته نفسی هم ماره در جای خواسته و دیگه صفات رزیله در جای خواسته که وزنا دو روز هم بعضیا باید کچی مقابله کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.